اومدم ویدیو پنلرم بگیرم براتون، ویدیو لانگ دیگه. این ویدیو ذره سخت هم شاید بیاد، یه ذره دیر میاد ولی خب اشکال نداره. شاید امشب بذارم، شاید فردا، ولی فایل هست تو چنل تلگرام. این ویدیو رو حالا نگاه کنید، به خدا چیزی بهتون نمیمیرید. یه ویدیو خدا وکیلی پینگم هم بالا، دارم ویدیو آپلود. نگو که نمیخوای بری، به خاطر اینکه مگه میشه گان نگیری؟ چطوری من گان ندارم؟ چطوری من گان ندارم؟ مگه میشه آجی؟ حالا ما اومدیم پنل سرعت پنل خاموشه چون یوتیوب گیر میده، ولی خب پنل به کار میاد، خوبه، پنل قویه. یعنی دیگه تو اونو روشن کن برو کاستوم بدر دیگه، میدری همه رو. برم براش سری جمعش کنم. نگاه پینگم چه؟ پینگم اصلا افتضاح، یخ میکنم نگاه دیلی داره. اصلا ایرادی نداره، این ویدیو آپلود شد دیگه پینگ منم میاد پایین. اسکین یو ام پی و نگاه خدا وکیلی چقدر قشنگه این اسکین. کن لولی داشته باشی اینو بذاری خیلی ها. نه بخشید جاش درست. خب بریم برای اینکه بهتون یه هد زدنم و آرام بفشار. نوکرتم بسر، کل صاف من نده. این کارو نکن بسر، کل صاف من نده. هیچ وقت کل صاف من نده که من بد میزنم. بریم. ویدیو لانگ کلن کم ویو میگیره تو چنل من، بیشتر شورت ویو میگیره، ولی خب اشکال نداره، ما همه جوره هستیم. خب بیا اینم که بکت. من خواستم 5 راند بگیرم تمامشو بره دیگه، میرم بقیه‌شو ترینینگ دیگه، اشکال نداره. بیا امیدتو میکنم لایف. بریم یه دوتا هم ترینینگ بزنم. ببین اونجا الان که من خاموشم ولی خب بازت میخوره. ببین بعد از اینجا، این دقیقا از همینجا که الان من دارم تیر میزنم میای اینجا میکشی بالا. ببین اینطوری. حالا اسکوپشو من زیاد نمیدونم خورده یا نه، یادم نی، ولی اگه از این بغل بکشی بالا همش قرمزه، یعنی به جز قرمز چیزی نمیبینی. یه ذره کار کنی دستت میاد. سنست هم باید همش رو 200 باشه. حالا این دوتا اول من میگم، مثلا یکیشو بذاری رو 10 یکیشو 50 و کند پلیر هم نیست، باید سنسیویتی 200 باشه دیگه. اینم بود از این ویدیو. فعال سازیش هم که کاری نداره، دانلود یه رمز میخواد که اونم جوجوایتیه فکر کنم، نمیم همشو گذاشتم چون چنل اونه دیگه، 300 اینا گرفتم ازش. اینم از این ویدیو آقا، امیدوارم حال کرده باشید. فعلا پیس اوت.